بعد از انتشار قطع شعری توسط محسن چاوشی، مهشید حامدی همسر ابی واکنش نشون داده. مهشید گفته از مجموعه کلمات این بیت بوی تعفن، عقب موندگی و وحشیگری میباره. محسن چاوشی هم با شعری طولانی و سرخط کلمه تعفن واکنش نشون داده. البته داستان اینجا تموم نمیشه. مهشید در جواب محسن چاوشی در بخشی از متنش گفته اینا چه جور موجوداتی هستن که خودشون رو تا این حد در اوج میبینن؟ البته این درگیری لفظی خیلی طولانی تر از این حرف هست. اگه علاقه دارید در مورد جزئیات متنش بیشتر بدونید میتونید برید در اینستاگرامشون رو ببینید، البته اگر تا الان پاک نکرده باشن. سیجل توی این مدت خیلی دایرکت گرفته که ازش پرسیدن چطوری میشه که یک اثر هنری باحال خلق کرد. حالا الان میخواییم بریم نظر شخصی سیجل رو ببینیم. به نظر من اولین قاعدهش اینه که فراموش کنیم که میگن هر آنچه از دل برآید بر دل نشیند، چون فکر میکنم خیلی مهمه که هر آرتیست، هر خالق اثری از خودش بپرسه من راجع به این موضوع چیم فرق داره، چی تو نگاه من فرق داره، چه حرف جدیدی رو دارم میزنم، حتی اگه موضوعش قدیمی باشه. و به نظر من این مهمترین چیزه. یکی از دوستام همیشه میگفت کسی اولی که عشق رو به گل روز قرمز تشبیه کرده یک آدم خارق العاده و یک آرتیست تمام عیار بوده، نفر دومی که دوباره اینو گفته فقط کپی کرده و در واقع جنسش چینی بوده. چند روزیه در فضای مجازی این ویدئویی که فردی در اون از ازدواج موقتش با یک دختر 9 ساله می منتشر شده. بهرش بختیاری هم با انتشار همین ویدئو واکنش نشون داده و گفته امثال تو برچیده بشه از روی زمین. چجوری میتونی با یه بچه ازدواج کنی؟ توف با اون غیرت علکیت. شهرام آذر به مناسبت روز بزرگداشت فردوسی یه ویدئو از خودش منتشر کرده. از آن نامداران و گردنکشان که دادم سراسر از ایشان نشان، همه مرده از روزگار دراز، شد از گفت من نامشان زنده باز. چو عیسی من آن مردگان را تمام، سراسر همه زنده کردم به نام. امیدوارم که هر روز شاهنامه بخوانید. ریحانه پارسا توییت کرده که حق طلاق میدید به زنهاتون، بعد اسم خودتون رو هم گذاشتید مرد. صبح که این توییت رو خوندم راستش رو بخواید دقیقا نفهمیدم چی شد. به نظر شما دلیل این توییت چی بوده؟ یعنی میخواسته بگه من از حق خانوما دفاع نمی کنم، یا اینکه به آقایون گفته چرا به خانوماتون حق طلاق میدید؟ دیگه نوبتی هم که باشه نوبت آراد حسینیه. پدر آراد اعلام کرده که آراد بیشترین طرفدار رو بین همه کودکان دنیا داره و جالب اینجاست که 20% طرفداراش از ایران هستن. حالا آراد از طرفداراش برای حمایتشون تشکر کرده. سلام بچه‌ها، الان من پرطرفدارترین کودک دنیا هستم به خاطر اینکه شما رو دارم. مرسی که به من اینقدر کمک کردی. بریتنی اسپیرز و سام اصغری توی یه روز آفتابی رفتن استخر و حسابی بهشون خوش گذشته. سام با انتشار این عکس گفته کدوممون بهتر رو آب آفتاب میگیری؟